Miren la nave, miren la nave. دوستان در روز 28 دی 1404 یعنی 18 ماه ژانویه سال 2026 یک موج بزرگ از UFO ها در کشور کلمبیا تصاویرش ثبت میشه. اینجور که به نظر میرسه موج دیدن UFO ها و کره های مرموز هر روز در کشور کلمبیا در آمریکای جنوبی بیشتر از روز قبل داره میشه. این بار گروه بین‌المللی شکارچیان UFO گزارش دادن که یه شی عجیب و غریب که اواخر زیاد دیده شده دوباره سر و کلش پیدا شده. طبق اطلاعات این UFO در روز یکشنبه 28 دی 1404 18 ماه ژانویه سال 2026 بالای شهر جریکو پرواز کرده و خیلی هم این شی رو دیدن. یه مشاهده دست جمعی از تمامی اهالی اون منطقه. وقتی روش کمی زوم میکنیم میشه شکل خاصش رو بهتر ببینیم که نوک‌تیز بودن دو طرفش حسابی توی چشمه. توی لحظات نخست معلومه که یه هواپیما هم همون لحظه از اونجا داشته پرواز میکرده که بعداً مشخص شد این یک پرواز نظامی بوده. به گفته محققای اون منطقه تصاویر این شیء پرنده رو بیشتر اهالی اون منطقه دیدند. این شهر جریکو در 2 ساعتی شهر بسیار معروف مدلین در کشور کلمبیا واقع شده. از این شیء پرنده چیزی در حدود 20 ویدیو ضبط شده که همگی اونها هم متادیتا و اطلاعات ویدیوهاش چک شده و مشخص شده که همگی اون تصاویر واقعی هستند. فقط 6 روز بعد شنبه 4 بهمن ماه 24 ماه ژانویه خود محققای گروه شکارچیان UFO شانس اینو داشتن که حرکت سریع یک کره رو توی آسمون شهر مدلین تصاویرش رو ثبت کنن. حرکتش کاملا مستقیم و کنترل شده به نظر میرسید. در حین ضبط تصاویر این شیء پرنده میتونیم ببینیم که یه هواپیمای مسافربری هم داره در اون منطقه در جهت عکس اون حرکت میکنه. این هم یک سند و مدرک فوق‌العاده دیگه از حضور اشیاء پرنده ناشناس در کشور کلمبیا. نکته مهم و جالب این ماجرا اینه که اون هواپیما خیلی بهش نزدیک بود و تابلوئه که خلبانهای اون پرواز هم این شیء پرنده رو دیدند. در روزهای آخر ژانویه از یه نقطه دیگه توی کشور کلمبیا که هنوز دقیقاً مشخص نیست کدوم منطقه است گزارش شده که یک شیء 4 وجهی هرمی شکل توی ارتفاع پایین داشته پرواز میکرده و میچرخیده. یه مدرک غیر قابل انکار که نشون میده کلمبیا شده یکی از پاتوق اصلی UFO ها تو دنیا. همچنین یه عکس خارق‌العاده هم به دست من رسیده که یکی از اهالی منطقه نولولا توی کشور کلمبیا این تصاویر رو ثبت کرده. ظاهرش کاملا فلزیه و هیچ چیزی نداره که نشون بده چجوری روی آسمون معلق ایستاده. یه مدرک خفن دیگه از موج بزرگ UFO ها در کشور کلمبیا. Apareció el ovni. Vean, está acá ahora. No me jodan. Es una pirámide voladora. Vean eso. No estoy mintiendo, vean. Centro Comercial Santa Fe. El otro había estado aquí, que había sobrevolado y ahora apareció aquí.
acá lo acabo de ver aparecer. خود طرف توی این ویدیو میگه انگار UFO همین الان اینجاست. بچه‌ها مسخره بازی در نیارید. این یه هرم پرنده است. نگاش کنید، دروغ نمیگم. ببینید اینا رو خود تصویربردار داره رو ویدیو میگه. توی این ضبط ویدیویی که مربوط میشه به تاریخ 11 دی ماه 1404 نخستین روز ماه ژانویه سال 2026 همونطور که از زبون خود تصویربردار شنیدید یه شی هرمی رو تصویربردار توصیف میکنه. اما عجیب ترین بخش این ویدیو اونجاست که یک کره میاد نزدیک اون شی بزرگتر. تصویربردار داد میزنه خدایا این چه کوفتیه، این چیه دارم میبینم. در شب 7 بهمن 1404 27 ژانویه 2026 در آسمون شانگهای کشور چین یک تصویر بسیار عجیب و یک مدرک فوق‌العاده خفن تصاویرش ثبت شده. در تصاویر این ویدیو یک شی استوانه‌ای بسیار بزرگ و گنده با نور شدید از آسمون رد میشه و 3 کره نورانی هم خیلی هماهنگ پشت سرش دارن میچرخن. خیلی از اهالی چین اینو دیدن و همگی هم حسابی شوکه شدن. پلیس کشور چین الان داره روی این مدرک به شدت تحقیق میکنه. این یکی از واضح ترین خودنمای UFO ها پیش ما انسان هاست. تا حالا به این تابلویی خودشون رو نشون ندادن. Gente, que é isso? Gente, dia 1. در روز 11 دی 1404 یکم ماه ژانویه سال 2026 در ریو دو ژانیرو در کشور برزیل جمعیتی که داشتن سال نو رو کنار دریا جشن می‌گرفتن یه چیز بسیار حیرت انگیز در اون منطقه دیدند. درست در بالای اقیانوس اطلس یک شی که دقیقاً شکل یک بشقاب پرنده بود با یه وقار و شخصیت خاصی در سمت افق حرکت میکنه. چندین شاهد تصاویر این شیء پرنده رو دیدن و موفق شدن ویدیوهایی از اون ثبت کنن. شاهدها میگن مانورهایی از این شیء پرنده ما دیدیم که غیر ممکنه یک پهپاد، هواپیما، بالون، درون و یا هر چیزی که ساخته دست ما انسان ها باشه بتونه اون مانورها رو انجام بده. این اتفاق هم ثابت میکنه که برزیل یه نقطه کلیدی دیگه برای دیدن UFO هاست. Gente, que é isso? Gente, dia 1. در شب 13 دی 1404 سوم ژانویه سال 2026 در آسمون برلین در کشور آلمان یه پدیده نگران کننده تصاویرش توسط اهالی اون منطقه ثبت شده. یک شاهد تونست از یک شی عجیب غریب تخم مرغی شکل تصاویری رو ثبت کنه که در سکوت کامل بالای یک منطقه شلوغ در اون منطقه حرکت میکرد. تصویربردار میگه خیلی بی سر و صدا داشت بالای این منطقه حرکت میکرد و من میتونم قسم بخورم که این نمیتونه یک تکنولوژی ساخته دست ما انسان ها باشه. اما دوستان، دوربین‌های وبکم مکزیک در روز 11 دی 1404 اول ماه ژانویه سال 2026 با استفاده از تکنیک اینفرارد یا مادون قرمز که برای رصد آتشفشان پوپوکاتپتل در اون منطقه استفاده میشه موفق شدن به وسیله این دوربین ها یک صحنه عجیب رو شکار کنن.
توی تصاویر معلومه که دو تا شی با هماهنگی کامل و دقیق دارن سمت راست دهانه آتشفشان حرکت میکنن. این ویدیو یه بار دیگه ثابت میکنه که این آتشفشان پوپوکاتپتل خوراک دیدن UFO هاست. Son un chingo ellos, ¿no? Súbete allá, Luisito, por aquel lado. Mamá chiquita, está saliendo un chingo del cerro ya. Sí, fíjate. En realidad son brujas de Santa Rosa. Sí, fíjate que Se dejaron venir las brujas de y Santa ahorita como Nicolás Maduro no empiezan a estallar. شب 4 بهمن ماه 1404 24 ماه ژانویه سال 2026 مردم مورلیا در ایالت میچواکان یه اتفاق حیرت انگیز و تصاویرش رو توی آسمون دیدن. یک گروه از مردم یک سری اشیاء نورانی رو تصاویرش رو ثبت کردن که خیلی هماهنگ نزدیک مناطق مسکونی حرکت میکردن. این نورها که منظم چشمک میزدن صدها شاهد رو میخکوب خودشون کردن. چون در ارتفاع بسیار پایین مانور میدادند، آبرها خیلی راحت میتونستن این اشیاء پرنده رو با چشمای خودشون به راحتی ببینن. ششم بهمن ماه 1404 26 ژانویه 2026 یه مشاهده فوق‌العاده توی ناپل ایتالیا تصاویرش ثبت شد. یک شی دیسکی شکل توی چند متری یک منطقه مسکونی داشت پرواز میکرد که توسط چند شاهد تصاویرش ثبت شد. تصاویر خیلی واضحه و ساختار UFO رو به طور کامل و دقیق به ما نشون میده. کاملا مشخصه که در ارتفاع پایین داره حرکت میکنه و هیچ توضیح معمولی برای این شیء پرنده ما نمیتونیم داشته باشیم. همون روز 6 بهمن ماه 1404 26 ژانویه 2026 در کشور شیلی یک شهروند با گوشیش حرکت یک کره فلزی مرموز رو توی ارتفاع پایین تصاویرش رو موفق شد ثبت کنه. این شی خیلی نرم و روون داشت آسمون رو طی میکرد، جوری که نه صدایی از خودش تولید میکرد و نه ردی از خودش باقی میذاشت. اما دوستان، تصاویر این ویدیوی بسیار عجیب در شب 12 دی‌ماه 1404 دوم ماه ژانویه سال 2026 در آیووا ثبت شده. در بین مزارع ذرت یک دیسک پرنده که نورهای عجیبی رو هم از خودش منتشر میکرد در ارتفاع بسیار پایین داشت پرواز میکرد. شهروند موفق شد تصاویر این شیء پرنده رو ثبت کنه. با دقت نگاه کنید.
در شب 8 ماه ژانویه سال 2026 برابر با 18 دی‌ماه سال 1404 پدیده ای که یوفولوژیست ها به اون ریسینگ ترک یا پیست مسابقه میگن توسط اهالی میامی در فلوریدای ایالات متحده آمریکا تصاویرش ثبت میشه. پدیده ریسینگ ترک یا پیست های مسابقه ای در یوفولوژی به پدیده ای میگن که در اون اشیای نورانی با سرعت وحشتناک و بسیار بالا از زیر ابرها شروع به حرکت میکنن. اینطور به نظر میرسه که اشیای نورانی در دل آسمون مشغول مسابقه دادن با همدیگه هستند. خیلی جالبه، نگاه کنید. No way! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ha! Stay away from the roof. 50, 60, That can't be it. 90, 20, 21, 22. در غروب شنبه 2 بهمن ماه سال 1404 22 ژانویه 2026 در شهر لاس وگاس نوادا یه پدیده هوایی عجیب تصاویرش ثبت میشه. عده‌ای توریست از بالکن یک هتل در لاس وگاس تصاویر این ویدیو رو ثبت میکنن. تعداد 10، 11، 12 کره نورانی به صورت خطی در آسمان لاس وگاس دیده میشن. خود توریست ها از دیدن این تصاویر شگفت زده شدند. No way! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ha! Stay away from the roof. 50, 60, That can't be it. 90, 20, 21, 22. 4 روز بعد در ساحل غربی آمریکا در شب 6 بهمن ماه 1404 26 ژانویه 2026 روبروی ساحل لاهویا در کالیفرنیا این نورهای بسیار عجیب بالای اقیانوس آرام تصاویرش ثبت شده. در حدود ساعت 7 شب یه شاهد 5 تا 7 نور رو بالای اقیانوس میبینه. این شاهد تاکید میکنه که این نورها روی دریا برای مدتی معلق بودند. این هم یک مدرک دیگه از تکنولوژی ناشناخته‌ای که ما انسان‌ها هنوز نمیدونیم این پدیده چه چیزیه. There's no land there. It's brilliant. Aliens. Absolutely brilliant. تصاویر این ویدیوی شگفت‌انگیز هم در تاریخ 2 بهمن ماه سال 1404 برابر با 22 ژانویه سال 2026 در آسمان نیوجرسی ثبت میشه. تعدادی گوی درخشان نورانی که منشأ و هویت اونها مشخص نیست در دل آسمون به یک باره پدیدار میشن و برای مدتی در اونجا میمونن و مانور میدن و سرانجام از اون منطقه میرن. این ویدیوی شگفت‌انگیز هم در تاریخ 15 بهمن ماه سال 1404 4 فوریه سال 2026 از
آتشفشان پوپوکاتپتل در کشور مکزیک تصاویرش ثبت شده. با دقت به این ویدیوی بسیار عجیب نگاه کنید. یک استوانه کاملا نورانی به دهانه آتشفشان نزدیک میشه. درست همزمان با نزدیک شدن این استوانه نورانی به دهانه آتشفشان، یک استوانه دیگه در پایین کوه از سمت مخالف با همون سرعت در جهت مخالف حرکت میکنه. اینطور به نظر میرسه که هر دوی اینها گویا به همدیگه مرتبط هستن. این دیگه واقعا حیرت انگیزه، نه؟ Astral Citizens is home to unbiased and rare UFO news. Like and share this video and comment below. Click the thanks button below this video to show support. If you want to see more, make sure to follow us, join the free UFO social network app, and become a true citizen of the stars.